رادیو ممنوعه. رادیو ممنوعه. سلام عرض میکنم خدمت تمام مخاطبین عزیز چنل رادیو ممنوعه. امروز اومدیم تا براتون داستان یکی از اعترافات عزیزان رو بگیم. ضمناً این رو بگم که برای حفظ آبروی اشخاص اسمهایی که در داستان گفته میشه با اسمهای حقیقی متفاوته. قبل از اینکه بریم سراغ داستان یادتون نره چنل رو سابسکرایب بکنید و اگر از داستان خوشتون اومد ویدیو رو لایک بکنید و اعترافات خودتون رو میتونید به چنل تلگرام ما که آیدیشو در دیسکریپشن میذارم بفرستید. عباس هستم و داستان زندگیمو برای رادیو ممنوعه به تصویر در میارم. الان 76 ساله هستم. اولین ازدواجم با دختر داییم بود. خانواده من اعتقاد داشتن که بند ناف منو برای دختر داییم بریدن. من هم 15 سال داشتم. مشغول بازی فوتبال و عشق و حال دوران 15 سالگی بودم. یه روز مادرم فرخنده اومد و گفت عباس باید بریم برات خواستگاری. من هم که بچه بودم و خیلی خوشحال شدم. گفتم مادر خوردنی‌های خوب خونه دایی هست؟ اینم بگم ما خانواده پرجمعیتی بودیم. 6 تا برادر و 2 خواهر. اصلا نمیدونستم خواستگاری یعنی چی. مادرم گفت عباس تو دیگه بزرگ شدی باید ازدواج کنی. من مونده بودم ازدواج یعنی باید مثل بابا زن بگیرم. مادرم گفت حالا که نه، فعلا میریم حرف میزنیم، اسم تو میذاریم روی دختر دایی، 20 سالت که شد سربازی رفتی کار پیدا کردی مسیر رو برات میگیریم. منم خوشحال شده بودم و تو عالم بچگی خودم میگفتم آخ جون میریم خونه دایی تنقلات خوشمزه میخوریم. خلاصه رفتیم خونه دایی که اسک‌گذاری کنن. خونه دایی توی اصفهان و باغ بزرگی داشت. ما رفتیم و فردا از خواب بیدار شدم و مسیح از من رو میگرفت. حالا میفهمم که ناز میکرد. مسیح همسال خودم بود. منم تو عالم بچگی خودم تو فکر بودم برم تو باغ و گیلاس و سیب بچینم و بخورم. مادرم میگه عباس حواست هست چی کار میکنی؟ گفتم آره بابا میدونم، اومدیم اسک‌گذاری کنیم دیگه. اون روز گذشت و پدر مادرمون به توافق رسیدن که من از سربازی بیام و مسیر رو عقد کنم. مثل برق و باد این دوران سپری شد. من رفتم سربازی و رفتم توی ارتش مشغول شدم. تازه 20 سالم بود که مادرم گفت عباس جان حالا دیگه باید بریم خواستگاری. مسی دختر زیبایی بود ولی من اصلا دوستش نداشتم. به مادرم گفتم مادر من مسی رو برای ازدواج نمیخوام. مادرم خیلی ناراحت شد. گفت دختر برادرم چند ساله به پای تو نشسته. به هر صورتی که بود رفتیم خواستگاری. ازدواج به من تحمیل شد. با دختر دایی ازدواج کردم ولی این ازدواج بیشتر از 9 ماه دوام نیاورد. مسی منو به شدت دوست داشت. منم جوون و بسیار خوشقد و بالا بودم. تازه دخترها شروع کرده بودن بیان و برن. منم مثل همه پسرها دنبال عشق و حال بودم. خلاصه ناسازگاری‌های من و مسیح شروع شد. خیلی حال بدی داشتم. مسیح هم خیلی سر به سرم میذاشت. منم مفصل کتکش زدم. مسیح هم خیلی نازپرورده دایی و زندایی بود. رفت خونه پدرش و به اونا گفت. اونا هم از من شکایت کردن و بعد از چندی از هم طلاق گرفتیم. فهمیدم که مسیح حامل است. من هم که سرمست و دنبال خوشگذرونی یه شب توی مأموریت بودم که مادرم خبر داد عباس بیا خونه برات مهمون اومده. رسیدم و صدای بچه کوچیکو شنیدم. نگو داییم بچه رو که دختر بود لای روزنامه گذاشته و با لجبازی کامل داده دست مادرم. من حالم بد شد و دلم به حال بچه سوخت. خیلی گریه میکرد. مونده بودم چیکار کنیم. آمادگی هم نداشتیم. بلافاصله رفتم پوشک و شیر و خشک و لباس برای بچه فراهم کردم. اونم بگم تو اون مدت با یه دختر دورگه روسی ایرانی آشنا شده بودم. اسم این خانم زهره بود و من با این خانم ازدواج کردم. زهره بسیار مهربون بود و از دخترم استقبال کرد. بعد از 9 ماه برام پسری آورد و خلاصه 2 تا بچه قد و نیم قد برامون مونده بود. زهره خانم بسیار ظریف و کوچولو بود. هم کار میکردم و هم به زهره تو کارهای خونه کمک میکردم تا اینکه بالاخره بچه‌ها بزرگ شدن. اما مسیح زمانی که دخترم 1 ساله شده بود پیغام داد که میخواد پرستو رو ببینه. من هم خیلی صدمه کشیده بودم. به مادرم گفتم اون حق دیدن دخترمونو نداره. تا ابد مادر پرستو زهره است. واقعا هم اسم پرستو رو بردم تو شناسنامه زهره. حالا ما یک پسر و یه دختر به اسم پرستو و پویان داشتیم. دخترم بزرگ شد و فکر میکرد مادرش زهره است. یه روز یه نفر تو فامیل به پرستو گفت که مادرت زهره نیست. مسیح دختر دایی بابات مادر
مادرته. دخترم خیلی ناراحت شده بود و گفت مگه میشه؟ خلاصه ما با یه بدبختی داستانو براش گفتیم. زهره هم عاشقانه پرستو رو دوست داشت و با پسرم پویان براش هیچ فرقی نداشت. تو مأموریت‌ها متاسفانه از شدت ناراحتی و فشار با خانومی آشنا شدم به اسم سوزی. سوزی هم عاشق من شد و اومد تهران. بعد از مدتی به عنوان دوست خانوادگی با زهره همکاری میکرد. دروغ چرا؟ من سخت عاشق سوزی شده بودم. یه روز به زهره گفتم زهره جان، حقیقت این شده که من میخوام سوزی رو بیارم پیش شما و به همسری خودم درش بیارم که کمک حال شما باشه. زهره بسیار زن آرام و ساکتی بود و همچنین کارمند بانک شده بود. با کمی ناراحتی پذیرفت. سوزی اومد بچهای منو که 7-8 ساله بودن رو بزرگ کرد. بعد از 1 سال سوزی یک دختر برام آورد به اسم پوران. در همین حین زهره هم حامله شد. یک دختر هم زهره آورد به اسم پروانه. حالا ما شده بودیم یک خانواده 7 نفره، مشغول زندگی و دردسر و مشکلات. زهره و سوزی با هم خوب بودن که سر راه هم مجددا خانومی پیدا شد و منم که از شلوغی خونه رنج میکشیدم آرامشم و پیش اون پیدا کردم. سرتون رو درد نیارم. از شیوا هم صاحب یک پسر شدم به اسم پوریا. سوزی و زهره وقتی فهمیدن خیلی ناراحت شدن. روزگار سپری شد و پوریا پسرم امروز 25 سالشه و شیوا ازم جدا شد و با پسرش جدا زندگی میکنه. زهره هم با پویان و پرستو و پروانه جدا شدن و با هم زندگی میکنن. سوزی هم با دخترم پوران به آمریکا رفتن. من امروز مردی هستم 76 ساله و تنها، با 4 ازدواج ناموفق و هزاران درد. تنها هستم. پوریا پسرم گاهی به من سر میزنه و کارهامو انجام میده. پویان هم که ازدواج کرده و پرستو و پروانه هم ازدواج کردن. به این نتیجه رسیدم که خشت اول گر نهد معمار کج، تا ثریا میرود دیوار کج. تا داستان بعدی همراه رادیو ممنوعه بمونید.